تو در اینجا چیکار میکنی؟ میخواستم فهمم که حسی پدری چگونه باشه. تو در کجا دیدی که شغال به شیر بچه پدری کند؟ با دستی حرامت کودک را آلوده نکن. این خیلی نزن. کودک را میگیریانی. ناگاه از دستم افتاد. یکان جایش درد میکنه. اگر به بچه‌ام ضرری رسانی، ضرر آن طرف است. حتی اگر فکرش را کنی، مغزی سرت را پاش میدهم. میگویند که سگ احکازن نمیگیرد. تو دائما هو میکنی. دیگر هنری نداری. این کارها منفیتی طرفین میخواهند. تو دوست داشته ای مرا از دستم گرفتی. دستانم باشد بیکار ماندن. دستهایت را میشکنم، انگشتانت را یکایک میکنم. سوگند بر روح شهیدان. آب گوش کن به من. کودک را ده. شما بر اینها به جانم زده اید. من را میفهمی میکشمت، لیکن تنها با کشتن تو کار تمام نمیشود. شریکانت را هم میکشم. بعد تمام آن نفرانی را که به مغزابه افلاس تو غوطیدند نابود میکنم. حتی شخصانی را که به تو سلام میدهند نابود میکنم. وای، این چه سخنها سرکمیزریگیت. ما را تهدید داری؟ من عادتی تهدید کردن ندارم جناب فرخ. من روی راست عمل میکنم. خودش چی گپ؟ این چه احوال است؟ اینجا رو ترک کنید وگرنه پلیس رو جغ میزنم. چه خیل پلیس خانم؟ بهتره شما با باغ حیوانات تلفن کنید. این شغال از قفس گریخته است. دیر یا زود به دستم میافتی. خیر میبینیم. خانم مرا ببخشید. قریب فراموش کنم، اگر سرقوط مانده باشد به این شغال دهید آرام می شود. بیا بچه جانم، بیا جانی پدر، بیا شیر بچه هم.